درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت دکتر نوذری گرامی هستم. در خصوص موضوع توطئه کووید میخوایم با هم صحبت بکنیم. میدونید موضوعی هستش که خیلی راجبش صحبت شده، خیلی نظرات متفاوتی راجبش بود. یه زمانی اصلا ممنوع بود که شما در فضای مجازی در شبکه‌های اجتماعی بخواید راجب این موضوع صحبت بکنید. خب الان یه سری مسائل روشن شده. حالا میخوایم با دکتر نوذری از دیدگاه علمی به این قضیه نگاه بکنیم، ببینیم آیا واقعا توطئه‌ای در کار بود یا نبود، یا چی شد واقعا این ماجرای این 4 سالی که با کووید وقت مردم تلف شد و تریلیون ها دلار پول از پولهای کشورهای مختلف که در حقیقت پول مردم هاست، پول ملت هاست، اینها خرج واکسن و پیشگیری و اینجور چیزا شد. میریم پیش دکتر نوذری گرامی. دکتر جان درود بر شما. درود بر شما افشین گرامی و درود بر بینندگان شما. خوشحال هستم که یک بار دیگه در خدمت شما هستم. سپاسگزارم از وقتتون و ما هم خوشحال هستیم که شما رو داریم در برنامه. خب دکتر جان خودتون شروع کنین. آنتونی فاچی که در حقیقت میشه گفتش که معمار این ماجرای کووید 19 بود، الان تقریبا اینجوری ثابت شد، مشخص شد که این ویروس در یک آزمایشگاهی در ووهان چین واقعا ساخته شد. یعنی ویروسی بود که دستساز بود یه جورایی. میخواستم از اطلاعات و دانش شما استفاده کنیم ببینیم که خب چی بود قضیه. آیا واقعا این ویروس دستساز بود، در آزمایشگاه ساخته شد و بعد پخش شد؟ ببینید جالب هست، آنتونی فوچی مورد بخشش رئیس جمهور ایالات متحده امریکا آقای جو بایدن قرار گرفت. یک دانشمند مورد بخشش قرار میگیره. جالب نیست؟ و هنوز دادگاهی تشکیل نشده، اما پیش از خروج از کاخ سفید آقای پرزیدنت جو بایدن او رو مورد بخشش قرار داد. از چه سالی؟ از سال 2014. یعنی ببخشید میبینید کلمه این معمولا یه آدم خطاکار و مجرم مورد بخشش قرار میگیره دیگه. حالا ایشون هنوز جرمش ثابت نشده که مورد بخشش قرار گرفته. یا آدم‌های سیاست پیشه، اون رو میشه درک کرد که رئیس جمهور امریکا اونها رو مورد بخشش قرار بده، یا فرض کنید خانواده خودش رو برای حمایت از اونها. اما شما چه کاری دارید به یک آدمی که مثلا دانشمند هست، یک آدمی که یک عمر مسئول حفاظت از سلامت مردم ایالات متحده امریکا بوده، یک آدمی که مدعی است که یک میکروب شناس است یا ویروس شناس است یا با سیستم ایمنی انسان آشنایی داره، اون چرا باید مورد بخشش قرار بگیره؟ خیلی جالب هست. از اون سو اگر شما فرض کنید در زمان این کووید 19 40 سالتون بوده، 5 سال میگذره، باور کنید بسیاری از این آدم ها که 40 سالشون بوده یادشون نیست که چه بر سر 41 سالگی و 42 43 و 44 رفت. یعنی به راستی به سرقت رفت. یعنی یکو از 40 پریدن به 45. حالا بریم به سراغ نوجوانانی که 18 سالشون بوده با برن دانشگاه، اما گفتن نه، از راه زوم. 1 سال از راه زوم، 2 سال از راه زوم، حتی برای فارغ التحصیلی با ماسک باید برن دیپلم هاشون رو بگیرن. اگر از این جوان ها بپرسید آیا 21 سالگیت رو یادت هست یا 22 یا 23، یعنی میبینید که به راستی به سرقت رفته چندین سال. حالا بریم به سراغ نوجوانانی که فرض کنید 7 سالشون بوده باید برن دبستان، 6 سالشون بوده، کلاس اول در این قوطی های پلاستیکی قرار گرفتن. با کسی حرف نزنید، با پدر بزرگ و مادر بزرگ به ویژه در ارتباط نباشید که اونها رو خواهید کشت. و اینها میشه 8 سالشون و 9 سالشون و 10 سالشون. هنوز کووید هست، صبح تا شب کووید، رادیو کووید. باور کنید عمر این کودکان هم به سرقت رفته. اونها هرگز کودکی نکردند. یعنی بزرگسالان کودکان رو قربانی ترس و وحشت خودشون کردن. و اون ترس و وحشت رو چه کسی ایجاد کرد؟ آنتونی فوچی و بیل گیتس به ویژه. و جالب هست، حالا اینجا یک پرانتز باز کنم، همین چند روز پیش آقای بیل گیتس در وال استریت جورنال یک مصاحبه داشت و در اونجا از این پرسش رو پرسیدند که شما 30 بار به جزیره آقای اپستین سفر کردید، مردی که در این جزیره دختران نوجوان رو
در اختیار میلیاردرها قرار میداد. شما 30 بار به اونجا سفر کردید. میدونید پاسخ چی بود؟ افشین گرامی، من نه. اونجا میرفتم تا با اپستین در مورد سلامت مردم جهان گفتگو کنم. اونم اونجا تو اون جزیره. در اون جزیره. یعنی میخوام به شما بگم که بیشرمی این آدم ها به حدی است که، اما چرا این رو میگم؟ چون بسیاری از دانشگاهیان ما فدای اینها بودند. یعنی شما مگر میتونستید بگید بالای چشم آقای بیل گیتس ابروست یا آقای آنتونی فوچی یک خطاکار هست؟ امکان نداشت. ببین، یک دلیل بزرگ داره و بارها گفتم، این رو یک بار دیگه تکرار میکنم. بسیاری از دانشگاهیان ما، بسیاری از مدرکداران ما در درون یک پروتکل رشد کردند. یعنی از چپ به راست این پروتکل میرن یا از بالا تا پایین اون، اما جرأت خارج شدن از اون رو ندارن. بنابراین اگر سازمان بهداشت جهانی اعلام کنه که ویروسی از یک خفاش در یک بازار در چین به انسان سرایت کرده، همون رو تکرار میکنن چون خطری درش نیست. حتی با شما مناظره میکنن، حرف اونها رو تکرار میکنن. در درون یک پروتکل رشد کردن. استقلال فکری ندارن. جرأت استقلال فکری رو ندارن. و این واقعا برمیگرده به این که بسیاری از دانشگاهیان ما پژوهشگر نبودند. یعنی خود اونها هم در کارهای پژوهشی نقش مهمی بازی کرده باشند. نه که یک پایان نامه‌ای نوشته باشند. به مراتب بیشتر از اون. حالا شاید اون چیزی که در ایالات متحده امریکا یا در کشورهای اروپایی به اون PhD گفته میشه، بیشتر در زمینه‌های علمی پیش برند. حالا برگردیم به این سرقت عمر آدم‌ها. حالا فرض کنیم که شما کودک نبودید، نوجوان بودید. باور کنید 5-6 سال عمر این نوجوان‌ها هم به سرقت رفته. یعنی یادشون نیست 16 سالگی من چی شد، 17 سالگی من چی شد، 18 سالگی من چی شد. یعنی یادتون باشه از سال 2019 آغاز شد و هنوز هم ادامه داره و تا اونجایی که پیش رفت که اینجا شما امیدوار هستم که این کلیپ رو پخش کنیم برای بینندگانمون تا من پله پله با شما پیش بیام. بله. پس میریم با صحبت‌های آقای فاحشی رو گوش میدیم، بعد برمیگردیم. حتما. بله. You look at the evolution of the virus in bats and what's out there now, it's very یه راهی نداری که شما هم بشنوید. خواستم یه جوری باشه که شما هم بشنوید، نمیشه. The evolution of the virus in bats and what's out there now is very, very strongly leaning towards this could not have been artificially or deliberately manipulated. You look at the خب تمام. بله. ببینید آقای فوچی میگه که این ویروس از حیوان آمده و امکان نداره که در آزمایشگاه و نتیجه gain of function باشه، توانمند کردن ویروس. یعنی همین رو داره دروغ میگه. و در همون زمان با سایر دانشمندان هم تماس میگیره که یک مقاله‌ای رو بنویسن که بله این از خفاش یا از یک مورچه خوار، از یک بازار وارد دنیای انسانی شده، هیچ ربطی به هیچ آزمایشگاهی نداره و این مقاله به اصطلاح ساخته و پرداخته شده این آدم هست و هر کسی هم که مخالف اون صحبت میکنه اهل توطئه است. و جالب هست در کلیپی که بینندگان شما مشاهده خواهند کرد صدای آقای فوچی رو ضبط کردند بدون اینکه خودش بدونه. صدای اون پخش کردند و در کنگره امریکا او رو غافلگیر کردند. گفتن که آقای فوچی به صحبت‌های خودت گوش کن. حالا در صحبتاش داره چی میگه؟ میگه که شما اگر بخواید مردمی رو مجبور به کاری کنید باید روی اونها فشار بگذارید. الان بتونم یاد میدم چطوری. شما اگر دانشجو هستید به اونها بگید اگر واکسن نزنید حق آمدن به دانشگاه رو ندارید. یعنی خلاف قانون اساسی امریکا. اگر شما در آمازون کار میکنید اخراج خواهید شد. حق آمدن به سر کار رو ندارید. اگر شما در فیسبوک کار میکنید
شما حق آمدن به محل کار خودتون رو ندارید. اینها رو دارن پخش میکنن و داره گوش میکنه و رنگ او قرمز شده. اما آدم بیشرمی هست واقعا آنتونی فوچی و در کمال بیشرمی واقعا اونجا نشسته و هیچ عذرخواهی هم نمیکنه. یعنی شما تصورش رو بکنید، صدای این آدم رو ضبط کردن، آدمی که بایستی مراقب جان امریکایی ها باشه داره از یک سیستمی استفاده میکنه که دقیقاً عین سیستم استالین هست، دقیقاً عین سیستم چین هست، ماوستونگ همون رو استفاده میکنه. و بعد اینکه سانسور. و اخیراً شنیدید که مارک زاکربرگ عذرخواهی کرد و گفتش که قدرت‌های بالا من رو زیر فشار گذاشتن تا سانسور کنم. هر کسی که نظری مخالف فایزر داشت، هر کسی که نظری مخالف آنتونی فوچی داشت، هر کسی که نظری مخالف CDC امریکا رو داشت، اونها رو سانسور کنم. از جمله خود من. بله، شما هم سانسور کردن. بله. و ببینید توی این کار یک آگاهی هایی دارم. میخواین اول بریم صحبت‌های فاچی رو تو کنگره گوش بدیم و بعد برگردیم؟ بله حتما. اوکی. Written by Michael Specter, that you believed an institutional should make it hard for people to live their lives so they'd feel pressured to get vaccinated. Could we run the audio clip on that, please? You think can be done about it? I have to say that I don't see a big solution other than some sort of mandatory vaccination. I know federal officials don't like to use that term. Once people feel empowered and protected legally, you are going to have schools, universities, and colleges are going to say, you want to come to this college, buddy? You're going to get vaccinated. Lady, you're going to get vaccinated. Yeah. Big corporations like Amazon and Facebook and all of those others are going to say, you want to work for us, you get vaccinated. And it's been proven that when you make it difficult for people in their lives, they lose their ideological bullshit and they get vaccinated. Thank you. Are all خب و دیدید که چه واژه زشتی هم بله استفاده کرد. بله که واقعا آدم روش نمیشه برگردان اون رو به فارسی. واقعا حیرت آور هست. یک آدمی صداش رو ضبط کردن و این رو داره میگه و بعد اونجا نشسته داره نگاه میکنه. ما فکر میکنیم مثلا آخوندا وقیحن، میبینیم نه، آدمای دیگه مثل این که سرایت میکنه بهشون. بله عجب. اما باید که از خودتون بپرسید که چرا زودتر نرفتن سراغ این آدم؟ به خاطر که شما با یک زنجیر سر و کار دارید. اگر این آدم بره پایین شروع میکنه به دست و پا زدن، بقیه رو هم با خودش میکشه پایین. حلقه های زنجیر. اینه که این مسئله اینقدر مهم هست. چرا بایستی رئیس جمهور ایالات متحده امریکا یک آدمی رو مورد بخشش قرار بده در حالی که حتی هنوز دادگاهی هم نشد؟ و جالب هست میدونید که به او بزرگترین جایزه امریکا رو دادن از سوی دفتر ریاست جمهوری. میدونید چه کسی اون رو به این آدم داد؟ آقای باراک اوباما. یعنی این رشته سر دراز دارد. اینی که میبینید چگونه این آدم رو حمایت میکنن، حفاظت میکنن. شما توجه کنید به آقای اپستین. آقای اپستین در زندان خودکشی میکنه. بله. یا خودکشیش دادن. خودکشیش کردن. دو نگهبان داشته 24 ساعت شبانه. دو نگهبان گفتن که ما متاسفانه خوابمون برد. و یک دوربین هست 24 ساعته. زندانبان گفت متاسفانه دوربین دچار نقص فنی شده بود. بنابراین ما متوجه نشدیم که این خودکشی کرده. و چجوری خودکشی کرده؟ ببخشید من یه ثانیه کوچیک بگم. شما یعنی یه سری پروتکل هست که شما حتی اگه برای جرمای خیلی کوچیک وارد زندان می‌خواید بشین، بندای کفشت رو باید باز کنی، کمربندت رو ازت میگیرن. یعنی تمام وسایلی که شما ممکنه بتونی با اونا خودکشی بکنی یا با خود صدمه بزنی رو ازت میگیرن. و حالا اینکه ایشون چجوری تونسته خودکشی کنه این همه در حاله از ابهامه. ولی گوش می‌کنیم صحبتتون. و بعد اشخاصی که به جزیره این آقا میرفتن با هواپیمای خصوصی اون تا این دختران نوجوان رو در اختیار اونها قرار بده. یکیش متهمی آقای بیل گیتس هست.
و جالب هست همین چند روز پیش آقای ایلان ماسک گفتش که میدونید چرا اینها وحشت دارن از آمدن من یا ماها به قدرت؟ چون از لحاظ قانونی به سراغ اونها خواهم رفت و اسم هم آورد، گفت از جمله آقای بیل گیتس. اینها این میلیاردرها این رو گفت، این میلیاردرها وحشت پیدا کردن، این میلیاردرها وحشت پیدا کردن که این سالیان سال رو که دست دادن به واقعا توطئه، دست دادن به سانسور کردن، سرکوب کردن آدم ها. شما افشین گرامی نمیدونید چه تعداد آدم در ایالات متحده امریکا خودکشی کردن چون شغل خودشون رو از دست دادن. بله. چه رستوران هایی که ورشکست شدند، چه دانشجویان و دانش آموزانی که برای سالها از اضطراب و وحشت رنج خواهند برد و امروز و روزهای آینده، سالهای آینده نیازمند به روانپزشک و روانشناس هستند تا به اونها کمک بشه. ما تا به حال هیچگاه به این اندازه روی کره زمین کودک و نوجوان و جوان مبتلا به انگزایتی، واژه انگلیسی اون اضطراب، نداشتیم هیچگاه. و دلیل اون این هست که بزرگسالان خردسالان خودشون رو قربانی این ترس و وحشت کردن. و بارها در برنامه شما گفتم که ترس گیرنده قدیمی است. واژه علمی اون در مغز ما هست false positive یا type 1 error، خطا از نوع نخست اون. در پرندگان هم وجود داره. اگر شما در آدم ها ترس ایجاد کنید، همین چیزی که فوچی در اون نوای ضبط شده گفت که صداش رو ضبط کرده بودن، بترسونیدشون، میتونید به اونها امید واهی هم بفروشید. حالا مسئله مهم چی هست؟ gain of function، توانمند کردن ویروس. آقای فوچی NIH امریکا یک بودجه رو قرار میده در اختیار ووهان چین، در اختیار چینی ها، مبلغ اون $700,000 و در این آزمایشگاه gain of function انجام میگیره که خلاف قانون هست. از چه سالی؟ از سال 2014. خاطرتون هست از شما پرسیدم که به نظر شما چرا آقای بایدن آقای فوچی رو از سال 2014 مورد بخشش قرار داد، در حالی که ویروس کووید از سال 2019 وارد دنیا شده. اون 5 سال دیگه چرا باید بخشیده بشه؟ این تاریخ بسیار مهم هست برای همیهنان ما. این زمانی است که gain of function، توانمند کردن ویروس، در ووهان لب آغاز میشه. حالا منبع این ویروس چی هست؟ یا خفاش هست یا حیوانات دیگه. در بازار حیوانات چین ما ویروس شناسایی داریم که شهرت اونها هست شکارچی ویروس، یعنی اینها میرن در غارها، در جنگلها به دنبال ویروس میگردن و بعد در آزمایشگاه اون رو توانمند میکنند تا اونجایی که ببینن آیا میتونه به انسان هم حمله کنه یا نه. و یادتون باشه که امکان حمله به انسان وجود نداره. دنیای ویروس ها دنیای فوق العاده ای هست. حیوانات ویروس های خودشون رو دارن. وقتی که به انسان نزدیک میشید به این سادگی وارد بدن انسان نمیشه، یا حتی اگر بشه از انسان به انسان دیگری منتقل نمیشه. اما gain of function خلاف قانون اعلام شد، چون امکان نداره که به اصطلاح درز نکنه به بیرون. شما هر چقدر هم که لابراتوار شما مجهز باشه بسیار کار خطرناکی است. در گذشته مرتب این آزمایش صورت میگرفت تا اینکه دنیا بیدار شد و اعلام کرد که این کار خلاف قانون هست. بنابراین اگر این بودجه تحت هر عنوانی به ووهان لب رفته، این کار خلاف قانون هست. با آقای فاوچی زمانی که یواش یواش داشت گند این کار بالا می آمد، از روی وبسایت NIH این واژه gain of function رو برداشت، یک واژه تکنیکی برای اون گذاشت که بگه آره این بودجه صرف کار دیگری می شده. و بعد از طریق یک آقایی که مسئول EcoHealth Alliance به نام پیتر دازک هست، بالای $4 میلیون دیگه به ووهان لب رسید. بنابراین اینجا یک دلال داره دیگه. NIH مستقیم کمک نمیکنه. NIH پولی رو در اختیار یک دلال قرار داده، یک ویروس شناس هست که مدیر شرکت EcoHealth Alliance هست و این شرکت با چینی ها همکاری میکنه. ببینید بنابراین درسته که میگن نظامی های چینی این لابراتوار در اختیار اونهاست، اما نظامیان چینی فعلا کاملا بیخبر هستند. اونهایی با خبر هستند که میکروبیولوژیست هستند، از دانشگاه‌های فرانسه و ایالات متحده آمریکا فارغ التحصیل شدند و NIH امریکا و به ویژه آقای آنتونی فوچی.
دکتر جان، من یه دو تا مطلب رو می‌خواستم اینجا باز کنیم یه خورده. این گین آف فانکشن که می‌فرمایید، که اینی که گفتین که ویروس‌ها مثلا ویروس حیوانات به انسان‌ها نمیتونن بیان. حالا من چون خودم یه مطالعاتی در این زمینه داشتم، فقط بخوام با شما بگین که درست میگم یا نه. به خاطر اینکه ویروس یه دی ان ای یا آر ان ای که داخل یک غلافیه، توی یک پوسته‌ایه و اون پوسته بعد به وسیله سلول‌های بدن شناسایی، یعنی گیرنده باید داشته باشه که بهش بچسبه. برای همینه که مثلا ویروس یه حیوان نمیتونه به انسان نفوذ کنه، چون گیرنده رو سلولای انسان نداره. حالا اینو میان غلافشو عوض میکنن، میذارن توی غلافی که سلول انسان بشناسدش، مثلا غلاف ویروس‌های سرماخوردگی مثلا. و این میتونه بشه، این میشه اون گین آف فانکشن، میشه این کار، اینی که اون دی ان ای بذاری توی یه غلافی که درست میگم من؟ دقیقاً. یا آرنه. در مورد ویروس کرونا آرنه هست. دقیقاً همینطور است که فرمودید. ببینید، بزرگترین بیومت دنیا مال کرگدن ها و فیل ها و نهنگ ها نیست. بزرگترین بیومس دنیا، جرم زیستی دنیا، مال ویروس هاست. پس چرا ما صبح تا شب ویروس نمیگیم؟ ویروس ها در دنیای حیوانات هر کدوم قلمروی خودشون رو دارند. و اینجاست که دوست دارم هم میهنان ما گوش کنن به این نوار بعدی از رابرت ردفیلد. رابرت ردفیلد یک، قبل از اینکه بریم سراغ اون، می‌خواستم یه مطلب دیگر هم بگم راجع به این که مثلا این گین آف فانکشن گفتین ممنوعه در جاهای مختلف دنیا، ولی در چین مثل این که آزاده. یعنی به خاطر اینکه یک حکومت دیکتاتوری هستش که مثلا زیر بار قوانین جهانی هم نمیره، به کارگرام حقوق زیادی نمیده، یعنی کلا اینجوری پلتفرم، یه بستری فراهم میشه برای قانون شکنی. برای همینه که این دولت‌های دیکتاتوری همه دوست همون دیپ استیتن، دوست همون ثروتمندان بزرگ دنیا هستن که دارن دنیا رو اداره میکنن، به خاطر اینکه میشه اونجا قانون شکنی کرد، به صورت قانونی میشه قانون شکنی کرد. یعنی شاید به این دلیل که NIH آمریکا بودجه میده به یه آزمایشگاهی در چین، خب چرا در خود آمریکا این کارو نمیکنن؟ چرا باید بره تو چین این تحقیقات انجام بشه؟ دلیلش به خاطر اینکه اونجا میشه قانون شکنی کرد. درست میگم من؟ دقیقاً همینطور است. دقیقاً یعنی توضیح اضافی که واقعا لازم نیست. دقیقاً همین است که فرمودید. حالا ببینید، اینجا دوست دارم که گوش کنیم به صحبت‌های رابرت ردفیلد. رابرت ردفیلد چه کسی است؟ از همکاران آنتونی فوچی است. یکی از بزرگترین ویروس شناسان ماست. در حال حاضر 73 سال سن داره و مدیر CDC امریکا، Center for Disease Control، یکی از بزرگترین مراکز بهداشتی ایالات متحده آمریکا. ببینید این آقا در مورد آقای فوچی چی میگه. اوکی، بریم گوش بدیم پس. Everyone to treat in total confidence, unquote. Dr. Redfield, you were excluded from this call, but up until then, you had been on every single, you were included in every other conversation. What changed? Why do you think that you were excluded from these conversations? Thank you very much. I think just to emphasize, in early to mid-January, I did have multiple calls with Fauci, Farrar, and Tedros about how important I thought it was that science get engaged in aggressively pursuing both hypotheses. I also expressed, as a clinical virologist, that I felt it was not scientifically plausible that this virus went from a bat to humans and became one of the most infectious viruses that we have for humans. All viruses are not the same. So when you look at coronaviruses, for SARS and MERS, for example, when they entered the human species, which they did via an intermediate, they never learned how to go human to human. Even to this day, they don't know how to go human to human. So you can't equate Ebola with a coronavirus. Now, why do you think you were excluded from those calls? Because it was told to me that they wanted a single narrative and that I obviously had a different point of view. Everyone to treat in total. خب دکتر جان شنیدیم. ببینید، میگه که من به فاوچی و به تدروس گفتم. حالا تدروس چه کسی است؟ تدروس مدیر سازمان بهداشت جهانی است. آقای تدروس اهل اتیوپی هم هست. مدیر سازمان بهداشت جهانی است. میگه به این دوتا گفتم که این ویروس مشکوک به نظر من میرسه که بگیم که از بازار حیوانات آمده. یعنی اگر شما به ردیف بندی ژنتیک این ویروس نگاه کنید، میبینید که یک ردیف بندی داره که، ببینید افشین گرامی، برای ویروس شناسا راحت هست که اون فرگشت یک ویروس رو در آرنه اون یا دی ان ای رو دنبال کنند.
و اگر شما ببینید که به ناگاه از این سو از این طرف تا اون طرف پریده، بدونید که این دوران میانی رو شما بتونید پیدا کنید. این در شما ایجاد شک و تردید میکنه و اشاره رابرت ردفیلد به این هست که این ویروس از خفاش نیست به اعتقاد من. و جالب هست از اون لحظه به بعد او رو از جلسات محروم میکنن. یعنی آقای ردفیلد که مدیر CDC امریکاست در گفتگوها شرکت نمیکنه، در پیام دادنها شرکت نمیکنه. و از آقای رابرت ردفیلد در کنگره امریکا میپرسن که فکر میکنید دلیل اون چی هست؟ میگه دلیل اون این هست که نظر من نظر دیگری بود. یعنی حتی با مدیر CDC امریکا، یعنی میخوام بگم به شما قدرت این آدم رو یعنی از یک سو به زاکربرگ فیسبوک، مدیر فیسبوک، یک میلیاردر، میگم که از این به بعد فیسبوک با سانسور کنه. اگر کسی حرفی خلاف ما زد باسی سانسور بشه در فیسبوک. و زاکربرگ تنها چند هفته پیش اعتراف کرد یا چند ماه پیش به خاطر اینکه نتیجه انتخابات امریکا دگرگون شد و وحشت رو حس میکرد، چون دولت ترامپ قول داده بود که از لحاظ قانونی من دنبال تک تک اینها خواهم رفت. از لحاظ قانونی ببینیم چه اتفاقی افتاده. حالا این گین آف فانکشن کار پیچیده‌ای نیست افشین گرامی. در لابراتوار این کار به سادگی میتونه صورت بگیره. یعنی شما فکر نکنید که کار پیچیده‌ای هست. گین آف فانکشن راههای متفاوتی داره. هم از طریق ویرایش ژن میتونه صورت بگیره، هم به طور طبیعی. یعنی شما به طور طبیعی در سل کالچر، کشت سلولی، به فرگشت این ویروس نگاه میکنید. ویروس تولید مثل میکنه. حالا میخوام یه مثال بزنم که ساده تر بشه برای درکون برای بینندگان شما. فرض کنید ویروس خانواده تشکیل میده و بچه دار میشه. این بچه‌ها متفاوت میشن. همه اینا هم نیستن. این بچه‌های آدم. شما به اون بچه‌های نگاه میکنید که به دردتون میخورن. بقیه رو حذف میکنید در اون سل کالچر. حالا اون بچه‌ها بزرگ میشن و بچه دار میشن. به بچه‌های اونها نگاه میکنید. اونهایی رو حفظ میکنید که میبینید یک تحولاتی در اونها صورت میگیره که مورد علاقه شماست و این رو ادامه میدید. این مشاهده کردن ها رو ادامه میدید در این سل کالچر ها و میتونید اینجا اونجا به سادگی خودتون دخالتی کنید. برای نمونه اشاره خوب شما به گیرنده های انسان. آیا ما دیر یا زود میتونیم گیرنده های انسان رو در این ویروس هم داشته باشیم تا بتونه انسان رو مورد حمله قرار بده؟ حالا چرا ویروس شناسا به این مسئله علاقه‌مند هستن؟ اگر خلاف قانون هست چرا در خفا صورت میگیره؟ به خاطر اینکه شرکت‌های داروسازی از این طریق داروی اون رو میسازند و زمانی که وارد دنیا شد به شما داروش رو میفروشن. یعنی شناخت دشمن پیش از اینکه دشمن حیات پیدا کرده باشه. شما اگر با دانشمندان ویروس شناس صحبت کنید که در این زمینه کار میکردن، این رو به شما زیاد میگن. میخواستیم دشمن رو بشناسیم، گرچه هنوز دشمن به وجود نیامده، اما پیش از که دشمن حمله کنه در فرض کنید 5 سال دیگه ما اون رو داریم، میدونیم چه شکلی است و داروی اون رو ساختیم، واکسن اون رو ساختیم. بنابراین امروز لحظه تردید نکنید که در ووهان چین لب با همکاری ایالات متحده امریکا، چون NIH یک مرکز دولتی است، از مالیات دهندگان امریکایی گین آف فانکشن صورت می گرفته. آقای فاوچی با این میکروبیولوژیست ها آشنایی داشته و اینکه خودش رو به کوچه علی چپ زد روزهای نخست اصلا نمیدون اعلام که اصلا ووهان کجاست. باور کنید ووهان فردا در تایلند هست. یعنی خودش رو به هیچ عنوان اعلام نکرد که نه تنها من ووهان رو میشناسم، ما به اینها کمک مالی میکنیم و نه تنها به اینها کمک مالی میکنیم، اینها دارن گین آف فانکشن انجام میدن. و من اگر خاطرتون باشه 3-4 سال پیش هم در یک گفتگویی گفتم که در کارولینای شمالی همین کار رو صورت میدادند. هنوز هم معتقد هستم که تنها در ووهان چین نبود. حالا این بحثی باشه برای دفعه دیگه. در خود ایالات متحده امریکا هم این کار صورت میگرفت و بدون تردید نه در اواخر ماه سال 2019 که در همون ماه سپتامبر این ویروس وارد ایالات متحده امریکا شده بود. من یادم اون زمان ترامپ میگفتش ویروس چینی و چقدر این همه مسخرهش میکردن و بهش حمله میکردن که این داره ضد نژاد پرست فاشیست ضد چینی‌ها داره حرف میزنه. پس درست میگه ویروس از یه جای دیگه وارد شده بود دیگه. ووهان چین هم
یعنی اصل مرکز انتشار این ویروس. در ضمن حالا میرسیم جلوتر راجع به خود ویروس ها که صحبت میکنیم، ولی من یادم همون موقع یه سری ویدیوها منتشر میشد که مثلا تو یوتیوب ممنوع بود چون نمیتونستی ببینی، بعد توی مثلا این پلتفرم‌های دیگه میدیدی. بعد یه آقایی که از توی همین آزمایشگاه ها اومد بیرون، اتفاقا یه آقای مثلا سفیدپوست آمریکایی بود و داشت توضیح میداد و میگفتش که این ویروس در حقیقت یه بخشی از سم مار کبراست. حالا نمیدونم چقدر درسته یا نه، میگفتش که یه بخشی از سم مار کبراست که به صورت RNA در اومده و توی غلاف این ویروس گذاشته شده، برای همین به ضعیفترین قسمت بدن هر کسی، یعنی اگه هر کسی هر مشکلی تو بدنش هست دقیقاً این ویروس میره به همون قسمت حمله میکنه. اگه کلیهش مشکل داره به کلیهش حمله میکنه، یا هر مشکل دیگه داره، به خاطر اینکه این کدیه که تو سم مار کبرا است. حالا بعداً جلوتر که رفتیم راجع به اینم می‌خواستم توضیح بدین. بریم بقیه صحبت‌های اون آقای حتما اونو گوش بدیم. ازشون چی بود آقای رابرت ردفیلد گوش بدیم و بعد برمیگردیم به شما. Funding of gain-of-function research. I think there's no doubt that NIH was funding gain-of-function research. Is it likely that American tax dollars funded the gain-of-function research that created this virus? I think it did not only from NIH, but from the State Department, USAID, and from DOD. I'm out of time. Thank you very much. ببینید این فوق‌العاده است. میگه که آقای رابرت ردفیلد مدیر CDC امریکا، یعنی بردسته ترین شخصیت Center for Disease Control، میگه که آیا NIH امریکا به توانمند کردن ویروس در لابراتوار بودجه داده؟ میگه بله. بعد میگه از این هم بالاتر، نه تنها NIH امریکا که سازمان وزارت دفاع امریکا هم کمک مالی کرد. میگه نه تنها وزارت دفاع امریکا که سازمان‌های دیگری هم در ایالات متحده امریکا کمک مالی کرد. اینجاست که اون گفته ترامپ 100% هم درست نیست که این ویروس چینی است. این ویروس یک ویروس چینی امریکایی است. یعنی بی‌لطفی است که همه رو بندازیم گردن نظامی‌های چینی که از این کار بی‌خبر بودند. و یادتون باشه که چین تازه چین شده. یعنی شما یک شبه نمیتونید میکروبیولوژیست بشید یا ویروس شناس بشید. این ویروس شناسا اغلب فارغ التحصیلان مارسی هستند در فرانسه، به ویژه با دیدی قاورت تحت نظارت و یکی از برجسته‌ترین ویروس شناسان فرانسه است و در ایالات متحده امریکا. و بعد پس از سالها اقامت در اینجا به اونجا رفتن. یعنی یک دوستی وجود داره. یادتون باشه سال 1950 1960 1970 80 90 چینی نیست. چین از لحاظ آموزشی واقعا هیچی نیست. و شما برای اینکه یک میکروب شناس بشید یا یک ویروس شناس بشید به سالیان سال آموزش نیازمند هستید. و بعد هر کسی هم نمیتونه یک لابراتوار راه بندازه. یعنی از میان 100 میکروبیولوژیست یکیش باور کنید بتونه که همچین اقدامی کنه که آزمایشگاه خودش رو راه بیاندازه و بعد به این اندازه ارتباط داشته باشه با مقامات ایالات متحده آمریکا که بتونه بودجه بگیره برای این کار. بنابراین طبق تایید آقای رابرت ردفیلد بدون تردید NIH امریکا در توانمند کردن ویروس پول داده. طبق گفته آقای رابرت ردفیلد وزارت دفاع امریکا هم در این زمینه کمک مالی کرده، اونها هم کمک کردن و چند سازمان دیگه که اسم اونها رو هم آورد. و دیگه اینا تئوری توطئه نیست، اینا دیگه خود توطئه است که دارن میگن دیگه. بله. خب این ویدیوهای ما اینا بود. حالا برگردیم راجع به منبع اون ویروس، راجع به این سم مار کبرا چقدر فکر می‌کنین میتونه درست باشه این حرف؟ نه اینطور نیست. ببینید نیست. ببینید ما ویروس های زیادی داریم. خب حالا اینا اغلب میرن سراغ ویروس خفاش‌ها، چون خفاش‌ها ما دارای 2500 گونه متفاوت از خفاش هستیم و اینها 2500 گونه خیلی متفاوت هستیم و این خفاش‌ها هر کدوم دنیای خودشون رو دارن و اینها میرن به سراغ بزاق دهان اونها و این ویروس ها رو جدا میکنن یا حیوانات دیگه، ولی به ویژه خفاش. و خفاش خودش مقاوم هست در مقابل این ویروس ها. و یادتون هم باشه زمانی که کووید 19 آمد گفتن که این بیماری آنتی واکس هاست، یعنی اونهایی که ضد واکسیناسیون هستند، در حالی که اونها ضد واکسیناسیون کووید بودن که گفتن به اندازه کافی سند مدرک نیست، اما همه اونها از طرفداران پروپاگورس واکسیناسیون بودند.
اما اونها رو متهم کردن که نه اینها همه آنتی وکس هستن، یعنی واکسیناسیون رو کلیش کردن. در حالی که امروز ما میدونیم که شما حتی اگر واکسن زده بودید هنوز میتونستید این بیماری رو منتقل کنید، یعنی واکسن جلوی انتقال بیماری رو نمیگرفت. و بر خدمت شما چندین نمودار فرستادم که امیدوارم بینندگان شما اون رو ببینن. ببینید از میان میلیون ها کشته، بالای 4.4 میلیون کشته، تنها 17,000 نفر از اونها میشه 0.4%، 0.4%، ممیز 4% از اونها زیر سن 20 سال بودن، یعنی 0 تا 5 سالگی، 5 سالگی تا 10، 10 تا 15، 15 تا 20 کسی در خطر نبوده. شما نگاه کنید به گزارش که برای شما فرستادم از فرانسه، کودکان، نوزادان، نوجوانان هرگز در خطر نبودن. شما نگاه کنید به گزارش که از آلمان برای شما فرستادم، همینطور است. بزرگسالان، خردسالان رو مورد اونها رو به سرقت بردن، یعنی سالیان زندگی اونها رو به سرقت بردن. واقعا این منو اذیت میکنه. یعنی میدونم که چقدر مهم هست برای یک نوجوان وارد دانشگاه شده، تو محیط دانشگاه با دوستاش باشه، دوست پیدا کنه، مهمونی بدن، سر کلاس برن. یک دنیای فوق‌العاده است در دانشگاه. اما شما 18 سالگی شده 19 سالتون، 19 شدید 20 شدید 21، کاملا از محیط دانشگاه خارج هستید. یا اگر سری هم به دانشگاه میزنید باید با ترس و با وحشت باشید. هزار نفر مادر بزرگ و پدر بزرگ نتونستند پیش از مرگ با خانواده خودشون خداحافظی کنند. ما شاهد گورهای دست جمعی بودیم، حتی در ایالات متحده امریکا. هزاران نفر در این آسمان خراش‌های نیوجرسی به خاطر مدیریت بد ایالات متحده امریکا قربانی شدند. و افشین گرامی، ایالات متحده امریکا با تمام ادعایی که در زمینه بهداشت داشت، با این واکسن‌هاش فایزر و مدرنا، بدترین نتیجه رو داره در دنیا. یعنی بالاترین میزان مرگ و میر رو ما داریم. و حتی اگر به نسبت جمعیت هم در نظر بگیریم، ما با بولیوی و با پرو داریم رقابت میکنیم. یعنی ایالات متحده امریکا با 2 کشور فقیر یکسان هست. اینقدر مدیریت در این مورد ضعیف و بد بوده و مرتب به همه میگن آره اگر واکسن نبود از این هم بدتر میشد. آره مگر امکان داره از این هم بدتر بشه؟ امروز ایالات متحده امریکا با فقیرترین کشورهای دنیا رقابت میکنه. و پس از اون چه کشورهایی هستند؟ آیا کشور بنگلادش هست؟ آیا کشور اوگاندا است؟ آیا کشور سنگال هست؟ نه، ایتالیا است، فرانسه است، آلمان هست. آلمان که هم بیماری قوقا میکنه و میکرد و اینکه داغون کردن زندگی نوجوانان خودشون و جوانان خودشون. بنابراین به این ردیف بندی ها نگاه کنید، هم میهنان عزیزم، به این عدد ها نگاه کنید و این رو نگید که باور کنید که اگر یک نفر 5 بار واکسن زده، حالا شده 6 بار، حالا شده 7 بار، همینطور ادامه میدن. شما یا آدم هایی که با ماسک در اتومبیل خودشون هنوز هم تک و تنها رانندگی میکنن. یعنی میخوام بگم وحشت و ترس ایجاد کردن کار بدی هست، اما کارگر هست به خاطر اون گیرنده قدیمی. یادتون باشه بارها در برنامه شما گفتم ما آنتیک هستیم، بدن ما، گیرنده های ما آنتیک هست. ما به ناگاه از هزاران سال پیش شوت شدیم به قرن 21. یعنی فرصت نداشتیم. برگشت نیازمند به هزاران سال و میلیون ها سال هست. این بدن عتیق است، این گیرنده ها عتیق است و این فالس پازیتیو، ترس، وحشت هنوز هم در ماست و اگر اون رو به شما تحمیل کنن میتونن به شما امید واهی رو هم بفروشند. آنتونی فوچی با توانمند کردن ویروس میخواست که با همکاری شرکت‌های بزرگ، فارماسیوتیکال کامپانیز، امید واهی رو به مردم بفروشه و اونها رو مورد کنترل خودش قرار بده. این عقیده من است. بله، من حالا تجربه خودم میگم. من زمانی که همین سکته مغزی داشتم توی بیمارستان بودم، هر از گاهی این پرستارها از من میپرسیدن، گفتن واکسن زدی؟ چند تا واکسن زدی؟
بعد من میپرسم چرا این سوال میکنم، میگفتن که بعد از این ماجرای واکسن خیلی این سکته مغزی شایع شده، خیلی تو سنهای پایینتر مردم دارن سکته مغزی، از اینجور مریضی ها زیاد شده. خواستم بدونم این واقعا ربط داره به واکسن؟ ربط داشته؟ دقیقاً. و به ویژه مایوکاردایتیس یا اندوکاردایتیس امروز دیگه نمیتونن اینا رو رد کنن. امروز دیگه آقای زاکربرگ نمیتونه ما رو سانسور کنه. امروز دیگه آقای آنتونی فوچی نمیتونه حتی آدم‌ها رو تهدید به زندان کنه، اینها رو بازداشت کنه. امروز دیگه فرماندار کالیفرنیا نمیتونه مردم رو تشویق کنه همسایه‌ها رو که همسایگان خودتون رو لو بدید. امروز دیگه این توانایی‌ها رو ندارد. امروز مایوکاردایتیس و اندوکاردایتیس به ویژه در میان پسران و مردان جوان و به ویژه در اسرائیل برای نمونه جای انکار نداره. امروز جای انکار در این مورد نیست. یعنی اگه مثلا ما کووید میگرفتیم بهتر بود تا اینکه واکسن بزنیم، یه همچین چیزیه تقریبا، چون خود کووید کشنده نبود اونجوری، درسته؟ خود ویروس کووید 19 من در این مورد خیلی صحبت کردم از همون روزی که آغاز شد. الان وقت نداریم در این مورد توضیح بدم. بیشتر در مورد رابرت ردفیلد باشه، آنتونی فوچی باشه، بیل گیتس باشه. اما کووید زمانی که نشت پیدا کرد به بیرون نیازمند به مدیریت، چون قشر خاصی رو هدف می‌گرفت و یک آرن ویروس بود. آرن ویروس موتاسیون های بالایی داره و در مورد آرن من چند سال پیش در یک رادیو، در رادیو همراه در لس آنجلس هم اعلام کردم که هر 2 هفته دچار موتاسیون میشه و این موتاسیون جهش ژنتیکی جهش میشه و این جهش به طور نمایی بالا میره. بنابراین نیازمند به مدیریت هست. پیش از اون که شما فکر کنید با واکسن یا با دارویی میتونید جلو اون رو بگیرید. یک دی ان ویروس نیست. ببینید اگر شما شینگل رو در نظر بگیرید حتما نیازمند به واکسن هستید و این واکسن بسیار موثر است و حتما واسه که اون رو بزنید و در حال حاضر در 2 نوبت، یکیش رو فرض کنید در این ماه میزنید و چند ماه بعد دومی رو به حسابی به شما کمک میکنه. اما در مورد ویروس های آرنه و این ویروس داستان چیز دیگری بود. بنابراین اول نیازمند به این هست که دشمن رو بشناسید. این دشمن قشر خاصی رو مورد هدفگیری قرار میده. یک نمودار برای شما فرستادم. اگر به نمودار نگاه کنید به ناگاه به سنای 80 به بالا که میرسید و چنانچه دارای بیماری های دیگری هم بودند آدم ها رو مورد هدفگیری قرار میداد. بنابراین ما نیازمند به استراتیفیکیشن بودیم. استراتیفیکیشن یعنی چی؟ یعنی همه آدم های جامعه رو در یک جبهه نریزید، همه رو با هم قاطی نکنید. حالا نمیخوام سرتون رو درد بیارم در این مورد. نیازمند به مدیریت بود. اما جالب هست در همین رادیو هم همینطور، در 2 تا رادیو به خاطر همین صحبتایی که الان کردم، همین صحبت‌ها منو سانسور کردن. یعنی رسانه‌های فارسی زبان هم نقش بازی کردن در قتل مردم. همه رسانه‌ها توی شبکه بازی می‌کنن. بازی که از خودشون خجالت بکشن. من امروز با صدای بلند اعلام می‌کنم که رادیوهای لس آنجلس هم نقش بازی کردن در ایجاد اضطراب و در کشتن مردم بله. ایالات متحده امریکا سرزمین علم مدرن هست. ما اینجا به مناظره عادت داریم و خود من نمیخوام حالا از خودم صحبت کرده باشم ولی در مورد ویروس ها آگاهی دارم. پیش از کووید 19 مقالات زیادی در این مورد دارم. من بیشتر روی سایتومگالو ویروس، روی اپشتین بار ویروس، هرپس سیمپلکس ویروس، این ویروس ها کار میکردم، نه ویروس کووید. اما بیخبر نبودم از دنیای ویروس ها. اما جالب هست که دستان من رو بستن، صدای من رو خاموش کردن و میکروفون رو دادن به آدم هایی که جامعه شناس هستند. یک آدمی که ادعا میکنه روانشناس هست، یعنی اون صلاحیت بیشتری داشت. اینجاست که واقعا دل آدم میسوزه و من دلم از این میسوزه که این همه جوان مورد ظلم قرار گرفتن. بذارید با این تمام کنم. سالیان عمر همه شما به سرقت رفت. شما هیچ یادتون نمیاد که چی شد که یکو 50 سالتون بود شد 55. سالیان عمر همه شما رو به سرقت بردن و دیگه اجازه ندید در آینده که ترس و وحشت شما کودکان شما رو درگیر خودش بکنه. ممنون هستم افشین گرامی. چقدر خوشحال هستم که از طریق شما که اهل سانسور نیستید و بارها گفتم واقعا بسیار از شما سپاسگزارم. اینه که جوانها شما رو دوست دارن. مرسی. اینه که در ایران شما دارای اعتبار هستید. اینه که زمانی که به شما میگن که دروغ بگید از صدای امریکا خارج میشید، در حالی که حقوق بالای $100,000 به شما پیشنهاد داده بودن.
اینی که شما رو واقعا منحصر به فرد میکنه. ما واقعا چه سعادت بزرگی داریم که شما رو داریم که از طریق شما بتونم صدای من بتونه به گوش همیهنان. سپاسگزارم دکتر جان. حالا که این مسئله رو مطرح کردیم، من میخوام بگم که این تریبون به هر حال متعلق به صدای آزاده. شما خودم و اصلا و زمانی شروع کردم این کاری که دیدم که یه اخباری بعد به مردم داده بشه که داده نمیشه توی این رسانه‌ها، با این همه امکانات داده نمیشه. و الان هم می‌بینین که در تمام این 10-11 سالی که من مثلا اپوزیت شروع کردم، این رسانه‌ها امکاناتشون 10 برابر 100 برابر امکانات من هست و همین یه نه اپوزیت هم درست نکردن این همه سال. یه دلیلی پشتش، به هر حال کار ندارم، ولی میخوام بگم که در تمام این مدت هم نه تنها هم اپوزیسیون هم گروه‌های مختلف نه تنها نیومدن کمکی به من بکنن، بلکه همه اومدن جلو که بتونن یه جوری من منصرف کنن از این کار به هر نحوی که میتونن. فقط یه سری هموطنان ایرانیان میهندوست مثل خود شما اومدن و تشویق کردن، هر جور تونستن کمک کردن که این کار ادامه پیدا کنه. خواستم فقط اینم به عنوان یه درد دل مطرح کرده باشم. سپاسگزارم از حضورتون. ممنون. سپاسگزارم. تا دیداری بعد. تا دیدار بعد. ممنون.